به استرالیای دوران پیش تاریخ خوش اومدید. سرزمینی که پر از جانوران عظیم و بزرگ جثگان ترسناک بود. توی این دوره کانگوروهای غول‌پیکر، شیرهای کیسه‌دار عظیم، مارهای بسیار بلند و پرندگان وحشتناک زندگی می‌کردند. اگه فکر می‌کنید استرالیای امروزی جای ترسناکیه، کمی صبر کنید تا با هم ببینیم 100,000 سال پیش اوضاع چطور بوده. تقریباً هر موجود زنده‌ای در اون زمان قصد جونتون رو داشته، اما با این حال انسان‌ها تونستن در کنار این موجودات زنده بمونن. توی این ویدیو بررسی می‌کنیم که انسان‌ها در اون دوران چطور زنده موندن و آیا ما مسئول انقراض این بزرگ جثگان بودیم یا نه. به اواسط دوره پلیستوسین پایانی، یعنی بین 126,000 تا 12,000 سال پیش برمیگردیم. همین که قدم به خاک استرالیا میذاریم، با جانورانی عظیم و هولناک روبرو میشیم. بیاین با هم نگاهی به بعضی از ترسناکترین هاشون بندازیم. یکی از اونها دیپروتودونه، بزرگترین کیسه‌داری که تا به حال روی زمین راه رفته. قد و اندازه اونها به 3.8 متر طول و 1.8 متر ارتفاع میرسیده و تقریباً به اندازه یک ماشین وزنشون بوده. از سر بزرگ، دهن عظیم، آرواره‌های قدرتمند و دندون‌های پیشین بزرگی که تقریباً هم اندازه موزن میتونسته برای خوردن غذاش استفاده کنه. اما آیا ما هم جزو غذای اونها بودیم؟ شاید خبر خوب این بود که این گونه تهدیدی برای ما نبوده. چون دیپروتودون گیاهخوار بوده و مقدار باور نکردنی از گیاهان پرفیبر مثل شاخه‌ها، برگ‌ها، بوته‌ها و ساقه‌ها را به اندازه حدود 100 کیلوگرم در روز می‌خورده. این پرخوری تأثیر مثبت بزرگی هم روی محیط زیست داشت. دیپروتودون غذا می‌خورد و بعدش فضولاتش رو دفع می‌کرد و به این ترتیب دونه‌های گیاهان رو در مناطق وسیعی پخش می‌کرد. چون این جاندار مقدار زیادی غذا می‌خورد، مجبور بود سر بسیار بزرگی هم داشته باشه. اما اگه یه ویژگی عجیب تکاملی در اون وجود نداشت، ممکن بود حتی نتونه سرش رو از زمین بلند کنه. جمجمه دیپروتودون پر از فضاهای هوایی بود که باعث می‌شد سبکتر بشه تا بتونه راحت‌تر بلندش کنه. اونها در سرتاسر استرالیا به جز تاسمانی زندگی می‌کردند. بعضی از دانشمندان معتقدند که احتمالاً این موجودات مهاجرت هم می‌کردند. اگه این نظریه درست باشه، اونها تنها کیسه‌دارانی بودند که چنین رفتاری داشتند. وقتشه که با یک موجود دیگه از استرالیا در دوران پیشا تاریخ آشنا بشیم. این بار یک موجود خیلی ترسناکتر. مارمولک غول‌پیکر گوانا. این بزمجه عظیم به نام مگالانیا بزرگترین مارمولک خشکی تاریخ بود. یه شکارچی خزنده وحشی، یه گوشتخوار که پستانداران بزرگ، مارها، پرنده ها و سایر خزندگان رو میخورد. پس شاید بهتر باشه ازش فاصله بگیری. این مارمولک میتونست تا 5 متر طول داشته باشه و وزنش به 600 کیلوگرم هم میرسید. اگه خوب به پوزش نگاه کنی، یه برآمدگی عجیب میبینی. توی این پوزه دندون‌های وحشتناکی قرار داشتن که رو به عقب خم شده بودن. این گوانا هم یه شکارچی کمینگر بود و هم یک لاشه خار. منتظر میموند تا یه قربانی بیخبر مثل یک کانگورو، گوزن یا یک خوک وحشی از راه برسه، یا حتی شاید خود شما. بعد با یک حرکت سریع حمله میکرد. بزاق سمیش اول باعث عفونت میشد و خیلی زود قربانی رو به کشتن میداد. این موجود هنوز هم یه جورایی هست. میتونید بستگان مگالانیا رو در خزنده‌هایی مثل اژدهای کومودو ببینی. اما نزدیکترین خویشاوندانش یه بزمجه دیگه توی استرالیا است، بزمجه پرنتی. اما این یکی به اون اندازه غول‌پیکر نیست. اما اگه فکر میکنید اون مارمولک غول‌پیکر ترسناک بوده، صبر کنید تا ببینید موجود بعدی که میخوام دربارش صحبت کنم چیه. وقتشه که با یک هیولای دیگه آشنا بشیم. این بار یک مار غول‌پیکر به اسم وانامبی که خوشبختانه سمی نبود. وانامبی عاشق زندگی در مناطق خشک و خنک استرالیا بود. البته اینکه گفتیم این مار سمی نیست دلیل نمیشه که بخوای نزدیکش بشی، چون درست مثل مگالانیا یه شکارچی کمینگر بود و روش شکارش خفه کردن طعمه‌هاش بود. اگه اون موقع ها توی استرالیا پرسه میزدی، ممکن بود کنار یک آبگیر باهاش روبرو بشی. معمولاً کانگوروها و والابی هایی که برای نوشیدن آب توقف میکردن شکار مورد علاقش بودن.
نامبی با بدن 4 تا 6 متریش به دور طعمه میپیچید و اونقدر فشار می آورد تا طعمش خفه بشه. البته این مارها دیگه وجود ندارن. این بزرگ جثگان از 2.5 میلیون سال پیش در استرالیا زندگی میکردن. اما اگه کمی بریم جلوتر، در بازه 40 تا 60 هزار سال پیش یک اتفاق وحشتناک میفته. بزرگ جثگان منقرض میشن. کمی قبل از این انقراض یه شکارچی برتر جدید وارد این سرزمین شد. اون شکارچی یه جانور وحشی جدید و ترسناک نبود، بلکه خود ما انسان‌ها بودیم. اگه شما توی اون دوره زندگی می‌کردی، یکی از اولین ساکنان استرالیا بودی. انسان‌های اولیه شاید حدود 65 هزار سال پیش با قایق از شمال استرالیا وارد این سرزمین شدن و خیلی سریع در سرتاسر سواحل مناطق داخلی پخش شدن. اینجا 2 سوال مهم پیش میاد. اول اینکه انسان‌ها چطوری تونستن توی دنیایی که پر از این بزرگ جثگان خطرناک بود زنده بمونن؟ خب، انسان‌های اولیه 2 مزیت رقابتی مهم برای بقا داشتن: آتش و ابزار و سلاح شکار. دانشمندان حین بررسی سکونتگاه‌های کهن بومی‌های استرالیا بقایای بزرگ جثگان رو پیدا کردند. احتمالاً یکی از سلاح‌هایی که برای دفاع در برابر این هیولاها استفاده می‌شد، استخوان‌های تیز شده بود. اما ماجرا فقط به همین ختم نمیشه. به نظر میرسه که این انسان‌های اولیه از تور هم برای به دام انداختن بعضی از این موجودات استفاده می‌کردند، چون این جانوران خیلی سریع حرکت می‌کردند. زدنشون با نیزه کار راحتی نبود. اما اگه میتونستن تور رو روی اونها بندازن، روش خیلی سریع‌تر و مؤثرتری برای به دام انداختنشون بود. بعد از اون کار شکارچی راحت‌تر میشد. برای اینکه در اون دوران بیشتر از خودت محافظت کنی، باید یک سرپناه هم میساختی. در استرالیا پناهگاه‌های سنگی و استخوانی طرفدار زیادی داشتن، چون میتونستن جلوی ورود حیوانات رو بگیرن و شما رو از خورده شدن نجات بدن. این پناهگاه‌ها همچنین برای حفاظت در برابر شرایط سخت محیطی هم ضروری بودند. استرالیا در اون زمان دمای مختلف و اقلیم‌های متنوعی داشت. بیشتر انسان‌ها در امتداد سواحل زندگی می‌کردند، جایی که آب و هوایی شبیه به ساوانا داشت و بارون‌های پراکنده‌ای می‌بارید. اما اگه به مناطق داخلی می‌رفتی، با بیابان‌های خشن و کمبود منابع آبی روبرو می‌شدی. این موضوع زندگی در اونجا رو سخت می‌کرد. اما همین کمبود آب یه مزیت هم برای انسان‌های اولیه داشت. سفر و جابجایی در سراسر استرالیا رو آسان‌تر می‌کرد. پل‌های زمینی طبیعی نمایان می‌شدند و این کمک می‌کرد که انسان‌ها به مناطق جدیدتر برن و از دست این بزرگ جثگان ترسناک جون سالم به در ببرن. اما انسان‌ها دیگه با چه موجوداتی باید سر و کله می‌زدن؟ اگه هوس شنا می‌کردین و می‌رفتید توی یک دریاچه، ممکن بود با یک کروکودیل آب شیرین بی‌رحم مواجه بشید. این هیولای عظیم تا 5 متر طول داشت و به سلطان مرداب معروف بود. طعمه‌هاش معمولاً حیواناتی بودند که برای آب خوردن به چشمه‌های گلی می اومدن یا حتی آدم‌های بیخبری که در حال شنا بودند. کروکودیل آب شیرین یک شکارچی ترسناک بود. آرواره‌های عمیق و پهن‌تر از کروکودیل‌های آب شور امروزی داشت. نزدیکترین خویشاوند زنده‌اش تمساح آب شوره که تا 6 متر رشد میکنه. اما سلطان مرداب از این کروکودیل‌های امروزی جثه و پوزه بزرگتری داشت. خب، بهتره از این کروکودیل فاصله بگیریم و به دنبال یک موجود دیگه بگردیم. حدس میزنید چی باشه؟ اگه تو یکی از جنگل‌های قدیمی پرواز کنیم، با یک شکارچی عجیب و غریب روبرو میشیم. تایلا کولئو، شیر کیسه دار استرالیایی. البته این شیر شبیه اونهایی که توی باغ وحش می‌بینی نبود. یک کیسه دار گوشتخوار بود. یه چیزی بین کانگورو و یه گربه مرگبار به همراه یک کیسه برای حمل بچه‌هاش. یکی از بی‌رحم‌ترین شکارچی‌هایی که تا حالا وجود داشته. دانشمندان تخمین زدند که قدرت فشار آرواره‌ها و گاز گرفتنش چیزی حدود 250 کیلوگرم بوده. گاهی لاشه خواری می‌کرد، اما بیشتر وقتها کمین می‌کرد تا طعمش رو با دندون‌های وحشتناکش تیکه پاره کنه. دندون‌های پیشین بزرگ و دندون‌های گونه‌ای تیزش برای تیکه تیکه کردن شکار عالی بودند. علاوه بر این، درست مثل گربه‌های امروزی یک چنگال تیز روی انگشتاش داشت. اما برخلاف گربه‌ها، این چنگال به قدری بزرگ بود که احتمالاً برای دریدن شکم طعمه‌ها استفاده می‌شد. با این دندون‌ها و آرواره‌های قدرتمند، تایلا کولئو تقریباً میتونست هر موجودی رو شکست بده. اگه توی طبیعت استرالیا باهاش روبرو می‌شدین، خبر خوب برای شما میتونست این باشه که اون دونده سریعی نبود. پس اگه این هیولا رو میدیدین، فقط باید میدویدین. هرچی سریعتر بهتر. و اصلاً هم نباید سعی کنید از درخت بالا برید، چون این موجود برای بالا رفتن از درختان هم کاملاً توانمند بود. البته درباره رژیم غذایی این شکارچی کلی بحث و نظر وجود داره.
اجدادش گیاهخوار بودند. برای همین بعضی‌ها حدس میزنند که شاید این شیر کیسه‌دار هم هر از گاهی از گیاهان هم کنار گوشت استفاده می‌کرده. همچنین به نظر میرسه که تخم کروکودیل و مغز استخوان هم در منوی غذاییش بوده. یه نظریه دیگه که به فرضیه میوه‌خواری معروفه میگه که تایلا کولئو شاید خیارهای بومی استرالیا رو هم می‌خورده. البته دندونهاش برای جویدن گیاه مناسب نبودن، پس احتمالاً به ندرت یک برگ یا یک میوه می‌خورده. بیایید بریم سراغ یکی دیگه از موجودات ترسناک استرالیای ما قبل تاریخ، راهوار مرغان یا تاندربیرد. این پرنده بیش از 2 متر ارتفاع و پاهای غولاسایی داشت، اما مشکلش این بود که بالهای خیلی کوچیکی داشت و در نتیجه نمیتونست پرواز کنه. این پرنده بسیار سنگین بود و چیزی حدود 220 تا 240 کیلوگرم وزن داشت و طبیعتاً تخم‌های سنگینی هم میذاشت که وزن هر کدوم بیش از 1.5 کیلوگرم بود. پرنده تاندربیرد ضعف عدم توانایی در پروازش رو با دویدن خیلی سریع جبران میکرد. خوشبختانه چون احتمالاً گیاهخوار بود خطری برای شما نداشت. این پرنده هنوز یه جورایی در دنیای امروز وجود داره. نوادگانش امروز اردک‌ها و قازها هستند. سوالی که در اینجا مطرح میشه اینه که چی باعث شد بزرگجثگان استرالیا منقرض بشن؟ آیا انسان‌ها عاملش بودند یا دلیل دیگه ای داشت؟ دانشمندان مختلف به نظریه‌های متفاوتی درباره این موضوع اعتقاد دارند. طبق یکی از نظریه‌ها که به اون نظریه بلیتزکریگ گفته میشه، استرالیایی‌های اولیه تمام حیوانات دوران اواخر پلیستوسین رو قتل عام کردند، جوری که همه اونها در عرض 1000 سال از بین رفتند. طرفداران این نظریه استدلال میکنن که انسان‌ها چندین هزار سال طول میکشیده تا خودشون رو در قاره تثبیت کنن و قلمروشون رو گسترش بدن. به همین دلیل میان این دو جریان شاهد همزمانی هستیم. پس به نظر میاد انسان‌ها در این زمان به تدریج این بزرگجثگان رو میکشتن و میخوردن و بعضی از گونه‌ها رو در عرض 1000 سال به تدریج نابود کردن. اما شاید این نظریه کمی غیر منطقی به نظر بیاد. بیایید دوباره سراغ پرندگان تاندربرد بریم که سر نخ‌هایی رو همراه خودشون دارن. دانشمندان روی فسیل‌های تخم این پرندگان تحقیق و بررسی کردند و متوجه یک سری الگوهای سوختگی شدند. اما چه چیزی باعث این سوختگی‌ها شده؟ انسان یا طبیعت؟ اونها نتیجه گیری کردند که این سوختگی‌ها ناشی از آتش‌سوزی‌های طبیعی نبودند. پس شواهدی وجود داره که نشون میده انسان‌ها در سرنوشت این پرندگان نقش داشتند و با توجه به رفتار تخریبگرانه انسان‌های امروزی خیلی راحت میشه باور کرد که انسان‌های اون زمان هم مسئول انقراض این گونه‌ها بودند. اما شواهدی هم وجود داره که این نظریه رو رد میکنه. اول از همه این که بعضی از دانشمندان معتقدند که خیلی از بزرگجثگان شاید تا 85% قبل از اینکه انسان‌ها به اونجا برسن منقرض شدن. اما مهمتر از همه، فسیل‌های بزرگجثگانی پیدا شده که به دورانی بعد از ورود انسان‌ها به صحنه برمیگرده. این اثبات میکنه که انسان‌ها و این جانوران غول‌آسا مدت‌ها در کنار هم زندگی می‌کردند که این همزیستی از 10,000 تا 30,000 سال پیش هم پوشانی داشته. این نشون میده که در حالی که انسان‌های اولیه ممکنه این موجودات غول‌آسا رو شکار کرده باشند، اما این کار رو به شکلی پایدار انجام میدادند. اگه این فرضیه درست باشه و انسان‌ها به طور پایدار شکار می‌کردند، پس باید عامل دیگه‌ای وجود داشته باشه که برای بزرگجثگان کشنده بوده. دلیلی که امروز خیلی باهاش آشناییم و زیاد میشنویم تغییرات اقلیمیه. ذوب شدن یخ‌ها در آخرین عصر یخبندان تأثیرات منفی زیادی روی زیستگاه‌های جانوری داشته. دوره بحرانی برای جانوران استرالیایی حدود 30,000 سال پیش بوده. بعضی از دانشمندان که تغییرات اقلیمی رو مطالعه کردند متوجه شدند که وقتی عصر یخبندان به پایان رسید، هوا گرمتر و خشکتر شد. در جایی در استرالیا به نام کادی اسپرینگز فسیل‌های مختلف بزرگجثگان پیدا میشه. با مقایسه فسیل‌های نیم میلیون سال پیش و فسیل‌های حدود 40,000 سال پیش، دانشمندان متوجه شدند که موجودات قدیمی‌تر گیاهانی می‌خوردند که نشون دهنده اقلیمی مرطوب‌تر بوده. اما موجودات 40,000 ساله مجبور شدن از گیاهانی استفاده کنند که در محیطی خشک‌تر رشد می‌کردند. در نتیجه بزرگجثگان بعدی از خوردن شوربوته، گیاهی که بزرگجثگان قدیمی‌تر از خوردنش لذت می‌بردند، دست کشیدند. این موجودات به طور غریزی فهمیده بودند که وقتی آب به اندازه کافی در دسترس نیست، باید مصرف نمک رو محدود کنند و این با چیزی که درباره تغییرات اقلیمی می‌دونیم مطابقت داره. اتفاقات پایان عصر پلیستوسین که یخ‌های عصر یخبندان شروع به ذوب شدن کردن و دم و بالا رفت، بر گیاهان و درختچه‌ها و در نتیجه بر زندگی بزرگجثگان هم تأثیر منفی گذاشت. خشک شدن محیط، افزایش آتش‌سوزی‌ها،
ناپدید شدن دشت‌ها و تغییرات در گیاهان ممکنه باعث شده باشه که بسیاری از این موجودات از بین برن. دانشمندان طرفدار نظریه بلیتزکریگ هم پاسخی به دیدگاه تغییرات اقلیمی دارن. اونها استدلال میکنن که اقلیم طی 2.5 میلیون سال گذشته همواره در حال تغییر بوده و دوره‌های سرد و خشک و گرم و مرطوب پیوسته تکرار میشدن. اما با این حال بزرگجثگان این دوره‌ها رو بارها و بارها پشت سر گذاشتن. تنها وقتی که انسان‌ها وارد صحنه شدن، حیوانات عظیم و جثه نتونستن با تغییرات اقلیمی کنار بیان. قطعاً این مسئله هنوز به طور کامل حل نشده. ممکنه انسان‌ها باعث انقراض بزرگجثگان شده باشند، یا شاید هم دلیل اصلیش محیط زیست بوده، یا شاید هم ترکیبی از هر دو عامل. چیزی که قطعاً میدونیم اینه که انسان‌ها شکارچیان قدرتمندی هستند که توانایی منحصر به فردی در تأثیرگذاری بر روی محیط زیست دارند. امروزه شاهدیم که دما به طور بیوقفه به خاطر گرمایش جهانی حاصل از فعالیت‌های انسانی در حال افزایشه. انسان‌ها هم سازنده‌های شگفت‌انگیزی هستند و هم ویرانگران منحصر به فرد. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز کانال تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.